ترکیب مرغ و سیب زمینی از این بهتر و لذیذتر نمیشه. با اکوکوک همراه باشید. 4 تا سیب زمینی آبپز رو پوره کنید. نصف پیمان مرغ آبپز و ریز خرد شده. 2 قاشق غذاخوری نشسته ذرت. 1/3 پیمانه پنیر پارمزان. 1 قاشق چایخوری نمک و پودر پیاز، نصف قاشق چایخوری پودر سیر و فلفل سیاه بریزید و خوب مخلوط کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل نایلون بریزید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ صاف کنید. یک ساعت داخل فریزر بذارید. به این صورت برش بزنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. داخل تابه‌ای که روغن داغ کردید مواد برش خورده رو بچینید. دو طرفش رو سرخ کنید تا طلایی بشه. با سس کچاپ سرو کنید. طعم پنیر داخلش محشرش کرده. با یه بار خوردن طرفدارش میشی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.